دلیل گریه کردن تو بگو. دلیلی نداره. حالا گریه میکنی یعنی دلیل داره، پس اون دلیل رو لطفاً بهم بگو. نمیتونم بهت بگم. یعنی چی نمیتونی بگی؟ چرا نمیتونی؟ حالا برای این کارهای مزخرفت خیلی عصبانی میشم. دلیلشو بگو چرا گریه میکنی. این مزخرف نیست، بی‌پناهیه. خب حرف دلتو بزن، حرف بزن. چی شده؟ تو نمیتونی از بین من و خودت این چرا رو حذف کنی؟ وگرنه باور کن همه زندگیم با جواب دادن به سوالاتت میگذره. تو واقعا فکر میکنی من زندگیمو به خاطر این چرت و پرتا هدر میدم؟ زندگی خیلی زیباست حاله و من نمیخوام با این چیزا هدرش بدم. اما اگه تو گریه میکنی یه دلیلی داره، میخوام دلیلشو بدونم. زندگی زمانی میتونه زیبا بشه که تو این سوالای اذیت کننده رو ازم نپرسی. من فقط ازت پرسیدم چرا غذاتو ول کردی؟ چرا نخوردی؟ زنمو همیشه میدونست که من پلو دوست دارم. واسه همین دیگه هیچ وقت درستش نکرد. حتی اگه درست میکرد برای من نمیذاشت. پس واسه این آدم اذیت شده اگه اون بشقاب پر غذا رو بذاری، اون غذا رو ول نمیکنه، بلکه اون غذا از گلوش پایین نمیره. خیلی خوب، به من گوش کن. اول اینکه گریه نکن. پلو میخوری؟ حداقل میخندی؟ همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.